با درود به شما همراهان گرامی. دوستان، شما در این ویدیو با لوله گوارش، غده‌های ضمیمه، نقش دهان در گوارش، عمل بلع، ساختار معده، حرکات معده، ورود کیموس به 12، گوارش نهایی در 12، جذب غذا در روده باریک و نقش روده بزرگ در بدن آشنا می‌شوید. تا پایان ویدیو با ما باشید. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب و اشتراک گذاری ویدیو رو فراموش نفرمایید. با سپاس. دستگاه گوارش. دستگاه گوارش را میتوان به دو بخش تقسیم کرد: لوله گوارش و غده‌های ضمیمه. لوله گوارش انسان یک لوله پیوسته است که از دهان شروع و به مخرج ختم می شود. کار این لوله عمدتاً به صورت غیر ارادی انجام می شود و فقط در ناحیه دهان است که اعمال آن به صورت ارادی صورت می گیرد. در دیواره لوله گوارش ماهیچه‌های صاف به صورت طولی و حلقوی حرکات لوله گوارش را انجام می دهند. البته در معده ماهیچه مورب نیز دیده می شود. به این لوله غده‌های ضمیمه شده‌اند که عبارتند از: 1. غدد بزاقی شامل 3 جفت غده بزرگ و تعداد غده کوچک است. از این 3 جفت غده، 1 جفت بزرگ بناگوشی، 1 جفت زیرزبانی و 1 جفت هم زیرفکی است که با هم بزاق را ترشح می کنند. 2. کبد. کبد یا جگر بزرگترین غده بدن است که کارهای زیادی برای بدن انجام می‌دهد. از جمله کارهای کبد تولید صفراست. صفرا به خنثی‌سازی خاصیت اسیدی کیموس و هضم چربی‌ها کمک می‌کند. غده مهم دیگر پانکراس یا لوزالمعده است که از 2 بخش برونلیز و درونلیز تشکیل شده است که بخش برونلیز آن بیکربنات و آنزیم‌های گوارشی را ترشح می‌کنند. البته علاوه بر اینها غده‌های ریزی هم در طول لوله گوارش وجود دارد که با ترشح ماده مخاطی و هورمون به کار دستگاه گوارش کمک می‌کنند که به تدریج با آنها آشنا می‌شوید. نقش دهان در گوارش. دهان با جویدن غذا توسط دندانها گوارش مکانیکی و با آنزیم آمیلاز به گوارش شیمیایی نشاسته کمک می‌کند. غدد بزاقی بزاق را ترشح می‌کند که از آب، یونها، موسین و آنزیم تشکیل شده است. موسین گلیکوپروتئینی است که سبب لغزنده شدن غذا می‌شود. آنزیم آمیلاز تا حدودی هیدرولیز نشاسته را شروع می‌کند، اما آن را به مونوساکارید تبدیل نمی‌کند. آنزیم لیزوزیم بزاق باکتری‌های موجود در غذا را می‌کشد. در واقع نقش دفاعی دارد. بلع. انتقال غذای جویده شده از دهان به حلق و هدایت آن توسط مری به معده بلع نامیده می‌شود. غذا پس از جویده شدن با بالا آمدن زبان و چسبیدن نوک آن به کام به سوی حلق رانده می‌شود. با تحریک گیرنده‌های مکانیکی انعکاس بلع رخ می‌دهد. بدین معنا که زبان کوچک بالا آمده، راه بینی و اپیگلوت پایین رفته، مسیر حنجره و نای را مسدود می‌کند تا غذا وارد مری شود. مری با حرکات دودی خود لقمه را به سوی بنداره انتهای مری یا همان کاردیا هدایت می‌کند. وقتی که غذا به کاردیا می‌رسد، به طور خودکار دریچه کاردیا باز می‌شود تا غذا وارد معده شود. این دریچه بلافاصله بسته می‌شود تا از بازگشت محتویات معده به مری جلوگیری کند. مری لایه محافظتی ندارد. در ریفلاکس معده کاردیا نقش خود را به خوبی ایفا نمی‌کند و همین قضیه سبب آسیب دیدن مری می‌شود. ساختار معده. معده بخش کیسه‌ای لوله گوارش است که با انبار غذای بلعیده شده چینهای آن کاهش یافته و بزرگ می شود. بین مری و معده دریچه کاردیا و در انتهای معده دریچه پیلور قرار دارد که معده را به 12 وصل می کند.
در معده گوارش مکانیکی با حرکات و گوارش شیمیایی با شیره معده صورت می‌گیرد. در ساختار معده 3 نوع ماهیچه طولی، حلقوی و مورب دیده می‌شود که حرکات معده را تولید می‌کنند. اگر برش مخاط معده را نگاه کنید، در آن حفره‌هایی دیده می‌شود که به غده‌ها ختم می‌شوند. یافته‌های پوششی سطحی مایع مخاطی و یون بیکربنات ترشح می‌کنند که سبب حفاظت یافته‌های پوششی معده می‌شود، ولی یافته‌های دیواری حفره فقط ماده مخاطی ترشح می‌کنند. اما در غده‌ها سلول‌های گوناگونی وجود دارد. یکی از این سلول‌ها یافته‌های کناری هستند که اسید کلوریدریک و فاکتور داخلی یا عامل داخلی معده را ترشح می‌کنند. اسید معده ضمن ضدعفونی کردن غذا سبب فعال شدن پپسینوژن شده و به هضم غذا کمک می‌کند و فاکتور داخلی هم از ویتامین B12 حفاظت می‌کند تا سالم به روده برسد. در روده ویتامین B12 با فاکتور داخلی به روش اندوسیتوز جذب خون می‌شوند. سلول‌های بعدی یافته‌های اصلی هستند که آنزیم لیپاز و پپسینوژن را ترشح می‌کنند. پپسینوژن غیر فعال است، با برخورد اسید فعال شده و به پپسین که فعال است تبدیل می‌شود. حال خود پپسین هم می‌تواند پپسینوژن‌های دیگر را به پپسین فعال تبدیل کنند. سلول‌های بعدی غده‌ها یافته‌های ترشح کننده هورمون گاسترین هستند که آن را وارد جریان خون می‌کنند. گاسترین ضمن گردش در خون به یافته‌های کناری و اصلی اثر کرده و ترشحات اسید و آنزیم‌ها را افزایش می‌دهد. آنزیم‌های معده یعنی لیپاز و پپسین گوارش شیمیایی را شروع می‌کنند و کلوریدریک اسید هم به آن کمک می‌کند. حرکات معده حرکات معده توسط 3 نوع ماهیچه طولی، حلقوی و مورب صورت می‌گیرد. این حرکات ضمن اینکه باعث مخلوط شدن غذا با شیره معده می‌شود، به گوارش مکانیکی غذا نیز کمک می‌کند. در پایان گوارش معده، حرکات کرمی یا دودی شکل سبب تحویل تدریجی کیموس به 12 می‌شود. ورود کیموس به 12 و تبدیل پلیمرها به مونومرهای سازنده. کیموس معده اسیدی است. با حرکات طولی معده به تدریج وارد 12 می شود. اولین اتفاقی که می افتد این است که باید خاصیت اسیدی آن از بین برود. بنابراین بلافاصله پس از ورود کیموس از پانکراس بیکربنات وارد 12 می شود تا خاصیت اسیدی را کاهش دهد. به دنبال آن آنزیم‌های پانکراس و صفرا وارد 12 می‌شوند. آنزیم‌های لوزور معده یا پانکراس پلیمرها را به مونومرهای سازنده هیدرولیز می‌کنند. اما صفرا چیست و چه نقشی دارد؟ صفرا را کبد می‌سازد. ترکیب آن نمک‌های صفراوی، بیکربنات، کلسترول و فسفولیپید است. در کیسه صفرا ذخیره شده و غلیظ می‌شود. به محض ورود کیموس به 12 صفرا هم به 12 وارد می شود. بیکربنات آن به خنثی‌سازی خاصیت اسیدی کیموس کمک می کند. همچنین صفرا دانه‌های درشت چربی را به قطرات ریز تبدیل می کند تا سطح برخورد آنزیم لیپاز افزایش یابد. در ضمن نمک‌های صفراوی حرکات روده را تشدید می کند. بنابراین در ابتدای روده باریک همه پلیمرها به مونومرهای سازنده هیدرولیز می شوند. جذب غذا پس از اینکه غذا در ابتدای روده باریک به مونومرهای سازنده تبدیل شد، به حرکت خود ادامه می دهد. ضمن حرکت به جلو به تدریج جذب خون می شود. در دیواره روده باریک چینهای حلقوی وجود دارد که هر کدام دارای تعداد زیاد پرز بزرگ یا ماکروپورز هستند. یافته‌های سازنده دیواره ماکروپورزها به سمت درون روده زایده‌های سیتوپلاسمی تولید کردند که به آنها میکروپورز میگویند. این چین‌ها و پورزها سبب افزایش سطح جذب روده باریک میشوند. به هر کدام از این ماکروپورزها مویرک‌های خونی و لمفی وارد شدند که غذای جذب شده وارد آنها میشود.
گلوکوز، آمینو اسید، نوکلئوتیدها ابتدا جذب سلولهای بافت پوششی لایه مخاطی شده، سپس وارد مویرگ‌های خونی می‌شوند. اما اسیدهای چرب و گلیسرول وارد رگ‌های خونی نمی‌شوند، وارد مویرگ‌های لنفی می‌شوند. روده بزرگ. روده بزرگ پرز ندارد. با این حال آب، یونها و ویتامین‌ها می‌توانند از این قسمت دستگاه گوارش هم جذب خون شوند. در روده بزرگ باکتری‌های زندگی می‌کنند که برخی از ویتامین‌ها مانند B1، B3، B12 و ویتامین K را تولید می‌کنند که برای بدن ضروری هستند. باقی مانده مواد از طریق راست روده به سمت مخرج هدایت شده و از بدن دفع می‌شود. خب دوستان، همانطور که ملاحظه کردید نکات بسیار مهمی در این ویدیو وجود داشت. بنابراین توصیه میکنم ویدیو رو دوباره ببینید و با نگه داشتن ویدیو آنها را یادداشت کنید. به کانال سبا سر بزنید. ویدیوهای زیادی در کانال سبا هست. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب و اشتراک گذاری ویدیو را فراموش نفرمایید. سلامت سرافراز باشید در پناه حق. بدرود تا ویدیو دیگر.